یک طرف از طرف دیگر که چون ما گفتم در عالم در آخر زمان قرار داریم، از اون طرف مشکلات جسمی و روحی خیلی زیاد بسیار فراوان که خلاصی از فتنه ها ناممکنه. با آقای عجبا صحبت میکردم قبل از نماز که یکی از بزرگوارها که آیت الله محمد حسین تهرانی بود که ایرا یک فرد دیگر گفته بود و او را خدا مثلا یک کشف شهودی شده بود شاید که همین فضای مجازی نمیدید که تو نگاه یا روزمره خوب دقت کنید، روزانه اگر من تعلقات دنیوی، تعلقات مردمی و دنیاداری تأثیرهای عمیق داره برای روح انسان، چون نفس انسان لطیفه آقا داره، نفس انسان بسیار لطیفه، روح انسان بسیار لطیفه. 70 سال اگر انسان زندگی کنه، 70 سال در منه فیسبوک یا فضای مجازی 70 سال روزانه اگر شما 10 تا ریل تو کنید، 10 تا ویدیو یا کلیپ یا ویدیو ایزینه مثلا میشه میلیون ها برای هر ویدیو، برای هر کلیپ، برای هر یک پستی که در فضای مجازی نگاه کنیم در عالم برزخ آدم هایی که سعادتمند است و میخواهی که تأثیراتی از این کم شونه از بین بره 500 سال نیاز داره. چند سال؟ 500 سال اون برای اونایی که در حال سعادت هست، اونایی که گناه بیل، اونایی که از دنیا بیخبره، از رازهای الهی بیخبره، اونایی که بیل، اونایی که مذهبیه، تازه مذهبیه، روزانه چند تا تو منیرم فیسبوک همزو خاطر رسول خدا که از اون بزرگی خود رسول خدا محبوب ترین هستی، تاج انبیا، او شب که میشد 70 مرتبه مرگیری اصاری میکرد استغفر الله ربی و اتوب استغفر الله. چرا؟ عایشه چرا و چون که تعلقات با دنیا داشتون میخوایم رو کم کنم، چون ذات اقدس اله وجود مبارک شی قدر عجیب و واقعا ممکن متوجه نمیشی، لیکن چون که ممکن از اون میخوایم وصل کنیم باید پاک. القلب حرم الله، قلب انسان حرم خدا نیست. کجا که انسان ها در گناه ها مبتلا باشه، کجا که انسان ها در بدبختی ها مبتلا باشه. یکی از گناه های واقعا دیشب گوش میکردم از یکی از بزرگوارها توجه این آقا، این گناه بسیار خطرناک در من قرآن آمده، حتی رسول اکرم اگر دعا بخیر استغفار کرد برای از گناهکار، دعای رسول خدا قبول نمیشه. خوشم که استغفار کرد قبول نمیشه. آیا زنا نعوذ بالله؟ نه. غیبت نه. یک گناه بسیار خطرناکی ما معمولا سر انجام میدیم، یعنی سرزد میشه از ما، او از تمسخر. انسان ها نه تمسخر، خدا نمیشه. حتی استغفار رسول خدا را قبول نمونه در مورد کسی که تمسخر کرد. برای صورت چی باید تمسخر کنه، برای دولت چی کسی کم فقیر تو کم پول پیدا کنه استرالیا میده تو علی کم پول پیدا کنه دیگر تمسخر یا خدای نخواسته کم قشنگی از لحاظ صورت یا ماشین های کم لوکسی پیدا کنه دیگر مسخره. در کویتا خو البته مسخره خیلی زیاد مولیدین. یک صلوات میخوام. اللهم صل علی محمد. دنیا ها بقدر پسته که در منی از اون کتاب علل الشرعی کتاب ها علل شریعت